خانواده خیلی مهمه، یعنی شخصی که توی چه خانواده بزرگ شده. قدش بلند چون خودم خیلی بلند، شوخیاشو اینا خیلی به جا باشه، بدونه چجوری رفتار کنه، خیلی مثلا اخلاق هیجانی نداشته باشه، متعهد، مؤدب و با شخصیتی باشه، بوی خوبی بده. این خیلی واسم خوب بیشتر. آره یکی که دوست داشته باشم ازش خوشم میاد. چه جور پسری براتون جذابه؟ چه از نظر خصوصیت اخلاقی چه از لحاظ ظاهری؟ ظاهری اونقدر قابل توجه نیست، یعنی اونقدر زیاد مهم نیست توی رابطه. بیشتر شخصیت اون آدم مهمه، نوع رفتارش، مثلا یا خانواده خیلی مهمه، یعنی شخصی که توی چه خانواده بزرگ شده، چون که خب خیلی تاثیر میذاره توی خود رابطه. ببینید چه تاثیر میذاره مثلا خانواده روی پسر؟ بیشتر اصلا تو خب هم مادر هم پدر، خب چون دو شخصیت جدا دارن دیگه، بعد این فرد توی دو شخصیت جدا بزرگ میشه، خب هم از سمت پدر یه سری چیزا یاد میگیره، هم از سمت مادر. مثلا اگه توی خانواده باشه که خب محبت خیلی واضح باشه، عشق خیلی واضح باشه، خب پسرم یاد میگیره دیگه، که مثلا یاد میگیره که چجوری مثلا باید محبت کنه و اینا. آفرین. آره و دیگه همینا رو تاثیرم میذاره خب خودش روی رابطش. ظاهری که فقط قد ملاکه، قدش بلند چون خودم خیلی بلند. قد خیلی مهمه، قدش بلند باشه. از نظر شخصیتی هم که مهربون باشه. فقط همین مهربون باشه، متعهد باشه، چارچوب اخلاقی داشته باشه، یعنی وقتی میخوای با این نفر وارد رابطه بشی چارچوب داشته باشه. خیلی راحت تره با یه آدم بی لول بدون چارچوب. علاوه ظاهری همین که مرتب باشه و به خودش برسه، در همین حد اوکیه. و علاوه اخلاقی هم خب حامی بتونه مثلا حمایت کنه، خیلی مثلا اخلاق هیجانی نداشته باشه. یعنی چه اخلاق هیجانی نداشته باشه؟ یعنی که اصلا هیجان نباشه، مثلا یهو کلی پسری هستن اول رابطه کلی ابراز علاقه میکنه، همه چی کم کم میخوابه. اونایی که با فکر میان جلوی، اولش مثلا یکم بررسی میکنن بعد دیگه اوکی میشن. خب ظاهری هم که اهمیت بده و اینکه تمیز باشه همیشه خیلی مهمه، و خصوصیات اخلاقی هم که اصلا بدونه چی و کجا بگه، یعنی که شوخیاشو اینا خیلی به جا باشه، بدونه چجوری رفتار کنه، حالا چه به عنوان پارتنر چه به عنوان رفیق. از نظر ظاهری اینکه مثلا همقدر خودم باشه و اینکه مثلا چون خودم بور هستم ترجیحاً بور میپسندم، و اینکه از نظر شخصیتی خب با این جامعه الان دیگه اینکه یک شخص متعهد، مؤدب و با شخصیتی باشه، خانواده دار باشه. این شخصیت چیزی که برام خیلی مهمه که برنامه‌اش زندگیش برنامه داشته باشه، که حالا یه سری اهداف داشته باشه واسه خودش مشخص بکنه، یه روتین زندگی داشته باشه، برنامه دیگه. این خیلی برام مهمه. لایف استایل. آره لایف استایل داشته باشه. آره خب اولین اولویت هم اینه که بوی خوبی بده. این خیلی واسم خوب بیشتر. آره چیزه. و اینکه خب مثلا قدش بلند باشه، بعد مهربون، حالا اخلاقیاتش هم که مهربون باشه، همون حامی که دوستم گفت، مثلا پشتیبان باشه، بالاخره آدم بتونه بهش تکیه کنه. از چه لحاظ میگیم پشتیبان باشه یا حامی باشه؟ حامی چه چیزی باشه؟ مثلا یه جا گیر کردی بدونی اگه زنگ میزنی مثلا بهش اول نفر جواب میده و مثلا خودشو میرسونه، یعنی براش مهم باشه، مسئولیت پذیر باشه. این همون خط قرمزا که توی رابطه خیلی مهمه، خیلی زیاد، که باید رعایت کنن هم دو طرف، هم خانم هم آقا. و منظور از خط قرمز چه جور خط قرمزی وجود داره؟ مثلا اینکه توی یه سری از شرایط، مثلا توی یه سری از چیزا دخالت نکنن، مثلا مثال میزنم پوشش، یا حالا مثلا بعضی از رفتارها، حالا مثلا اینو باید خیلی خیلی مهمه. یا مثلا اینکه اگه مثلا من یه مشکل توی خانواده‌ام باشه، مثلا اون شخص مثلا یه حمایت ریزی بکنه، خودش دخالت نده، چون که خب مربوط نمیشه دیگه، چون دو تا یک خانواده جدا دارن، دو زندگی جدا دارن، نه توی زندگی همدیگه دخالت کنن و اینا. منظور چیه که چارچوب اخلاق داشته باشه؟ یعنی چی؟ هم پایبند به یه سری اصول باشه که حالا خودش برای خودش تعریف میکنه. مهمترین چارچوبی که هر آدم وارد رابطه میخواد بشه، بر
خودش تعریف میکنه اینه که تعهد داشته باشه دیگه. حالا تعهد میتونه فقط چیز نباشه به خیانت. پایبند چارچوب اخلاقی خودش باشه، چارچوب اخلاقی شما باشه. چارچوب اخلاقی با هم دیگه صحبت میکنیم، ست میکنیم دیگه، چارچوب هم دیگه نزدیک باشه. دیگه منطقی باشه، پایه باشه، فان باشه، اینجور چیزا. به نظر من شعور و اینجور چیزا خیلی بیشتر از اینا ملاکه. چون مثلا اگه طرف باش وقتی راه میری مثلا اون حس غرور کاراکتر خاصی نداشته باشه، حالا هرچند خود قد بلند باشه، هرچند خوشگل باشه، حال نمیده. از لحاظ فیزیکی بخوام بگم زیاد برام قیافه و اینجور چیزا مهم نیستم که بانمک باشه به دلم بشینه. بیشتر اینطوریم که یکی که دوست داشته باشم ازش خوشم میاد، یعنی فیسش به نظرم اوکیه. آره. بعد از نظر اقتصادی چی؟ چون آقایون معمولا میگن که دخترها نمیدونم آهن پرست یا هر چیز دیگه، ولی ما این ویدیو رو گرفتیم که میخوام ببینیم اقتصادی نظرتون چیه، نظر مالی چجوری باشه. ببینیم بچه تر که بودم واقعا مثلا فکر می‌کردم پول خیلی مهمه، یعنی مثلا تو سن 18 سالگی اینا، ولی الان به این مرحله رسیدم، به این نتیجه خودم به این نتیجه رسیدم پول رفاه میاره اما آرامش نه. پول در حدی که مثلا باشه، حالا مثلا بتونی یک زندگی نرمال رو پیش ببری و اینا اوکیه. حالا برای رابطه طولانی مدت دارم میگم. آره پول خیلی مهم نیست واقعا. بعد معمولی باشه، نه خیلی زیاد باشه، چون اگه زیاد باشه خب از اون طرف یه جوری آدم میگه که دلزده میشه، یعنی هرچی بیشتر باشه. از اون طرف کمتر باشه خب یه سری توقعاتش بیشتر میشه. خیلی باید رعایت بشه دیگه از همه لحاظ. باید خیلی حد و وسط. آره حد و وسط باشه. آره دقیقاً. همینقدر برام مهمه، یعنی همون 50-50 تقریبا میتونم بگم، چون آدمی که الان درآمدی داره خب یه مقام اجتماعی 100% باید داشته باشه که میرسه به همون که میگم حالا مثلا هدفی داشته باشه، یعنی بیشتر برام مهمه که داره تلاش میکنه یا نه مثلا حالا نشسته. اینطوری خیلی متفاوته، اگر زیاد مهم نیست واقعا. درسته. اون کسی که وضعیت مالی متوسطی داره اما کار کرد و دستاورد خودشه، به نظر من خیلی مهمتر و آفرین، خیلی به نظر من شخصیتش با ارزش تره نسبت به اون پسری که حالا پول خودش نیستش دیگه، یعنی واقعا نمیتونه هندل بکنه. پدرش ساپورتش میکنه یا هر کسی. اونقدر برام پول اهمیت نداره، ولی خب نمیشه بگیم اصلا، چرا بازم مهم هستش بالاخره. مثلا حالا بتونه در حدی که مثلا چه خودش چه من تامین مثلا باشه، اینجوری منظورم. آره دیگه. شما چی؟ شما از نظر اقتصادی برات مهمه که دیگه هم سطح خودم باشه، پایین‌تر که نباشه، خیلی هم بالاتر نباشه. میخواد بالاتر باشه یکم، بیشتر هم سطح خودم. هم سطح باشه. تا حدی که آره، تا حدی که مثلا بتونه گیری خوش از آب در بیاره و جوفار باباش نباشه و مرسی، ممنون که ویدیو شرکت کردی. اگر مشکل ویدیو پخش یه لایک واسه دوربین ما بفرست. مرسی از